سلام و عرض ادب خدمت همه شما همراهان و عزیزان من در چنل راز. من فراز هستم و خوش آمد میگم ورود تو به این ویدیو. امیدوارم هر کجای دنیا هر ساعت از شبانه روز که هستی حال دلت خوب باشه. از امروز صبح که از خواب بیدار شدم یه بارون شدیدی داشت میومد. هوا تاریک بود موقعی که بیدار شده بودم. با خودم یه مرور کردم، سرفصل‌های زندگیمو با خودم مرور کردم که این لحظه از روز چه ترسی تو زندگیمه. دیدم ترس نرسیدن به آرزوهام پررنگ ترین ترساییه که باهام هست. این که آیا سر جای درستی قرار گرفتم یا نه، این که آیا فلان چک به موقع پاس میشه یا نه، این که فلان اتفاق توی زندگیم رقم میخوره یا نه. همه شو که مرور کردم به خودم اومدم دیدم تمام اون ترس‌ها و دغدغه‌هایی که داشتم چقدر ریشه در مادیات داره، چقدر شوق رسیدن به یک سری از مسائل مالی در خود من زیاده. و به خودم گفتم که مثلا حالا اگر فلان قدر پول تو زندگی من باشه آیا همه این ترس‌ها برطرف میشه؟ آگاهانه مراقبه کردم و دیدم نه، واقعا موضوع فقط مادیات نیست. مطمئنم امروز هر چقدر هم تو زندگیم داشته باشم باز دوباره ذهن من میگرده موضوع دیگه رو پیدا میکنه، دستاویز برای این که توی لحظه نخواهیم زندگی کنیم. تصور کردم اون بچه رو که تازه به دنیا میاد وقتی هیچ شناختی نداره نسبت به اطراف خودش، موقعی که لبخند میزنه ایمانش باورش اینه که گرسنه نمیمونه. چرا؟ چون یه مادری هست که حواسش بهش هست. بچه درگیر ترس نیست، درگیر غرور نیست، درگیر زیاده خواهی نیست. برای همینه که میگن بنده مظلوم خدا. و یه همچین حالی رو برای همتون از خدا میخوام. لحظاتی توی زندگیتون باشه که خواسته‌ای نداشته باشید. لحظاتی باشه که فقط بتونیم بگیم خدا رو شکر بابت همین لحظه، بابت همین داشته هام، بابت همین تن سالم. خب خیلی جاها شنیدیم، بارها شنیدیم دیگه، مثل کلیشه شده، ولی واقعا خدا رو 100,000 بار امروز شکر میکنم به خاطر همین لحظه. اون خواسته هم هنوز هستا، نمیخوام بگم اونو از بین رفت، اونو هنوز هست، ولی یه درکی رو دارم حداقل یه چند دقیقه رو شکرگزار و سپاسگزار خداوند باشیم و اینو برای همه شما از خود خدا میخوام که بتونیم شکرگزار چیزهایی باشیم که داریمش. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشین نیت کنی، تصور کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. اگه نیت کردی و آماده ای با هم ببینیم غزل امروزو. کس نیست که افتاده آن زلف دوتا نیست، در ره گذر کیست که دامی ز بلا نیست. چون چشم تو دل میبرد از گوش نشینان، همراه تو بودن گناه از جانب ما نیست. روی تو مگر آینه لطف الهی است، حقا که چنین است و در این روی و ریا نیست. نرگس طلبد شیوه چشم تو زهی چشم، مسکین خبرش از سر و در دیده حیا نیست. از بهر خدا زلف مپیرای که ما را
شب نیست که صد عربده با باد صبا نیست. بازآی که بی روی تو ای شمع دل افروز، در بزم حریفان اثر نور و صفا نیست. تیمار غریبان اثر ذکر جمیل است، جانا مگر این قاعده در شهر شما نیست. دی می شد و گفتم صنما عهد به جایار، گفتا غلطی خواجه در این عهد وفا نیست. گر پیر مغان مرشد من شد چه تفاوت، در هیچ سری نیست که سری ز خدا نیست. عاشق چه کند گر نکشد بار ملامت، با هیچ دلاور سپر تیر قضا نیست. در صومعه زاهد و در خلوت صوفی، جز گوشه ابروی تو محراب دعا نیست. ای چنگ فرو برده به خون دل حافظ، فکرت مگر از غیرت قرآن و خدا نیست. بریم با هم ببینیم چه پیامی برای امروز من و تو داره این 12 بیتی حافظ. هر بار نیت نمیدونم، بعضی موقع واقعا خودم تعجب میکنم، بعضی موقع واقعا تعجب میکنم. صحبتی میکنم، اتفاقی افتاده توی زندگی، مشورتی میخوام بگیرم و میبینم که حافظ یا هر شهود دیگه‌ای توی زندگیم به درستی نمیتونم، اصلا زبان قاصره. میگه هر کسی توی زندگی خودش مشکلات و گرفتاری هایی داره و هیچ کسی نیست که توی زندگی خودش آسوده مطلق باشه. حتما برای شما پیش اومده خیلی از فیلم ها و سریال ها رو میبینی، خیلی از تبلیغات رو میبینی، مثلا طرف توی یه کاخی داره زندگی میکنه، خیلی آروم از پله ها میاد پایین، میره پشت میزش میشینه، مثلا یه خدمتکار میاد براش ظرف غذاشو پر میکنه و با لباسهای خیلی مجلل با شکوه و جلال ایشون غذاشو میل میکنه، میره توی باغ قدم میزنه. دیدیم دیگه، از این سریال و فیلم ها زیاد دیدیم و خیلی از مواقع خودتو جای این اشخاص میذاری، مثلا میگی من یه زندگی داشته باشم اینجوری باشه اونجوری. اینا فیلمه، اینا رو بذار کنار. همون کسی هم که تو امروز قبطه‌شو میخوری که جای اون باشی، اون هم مشکلاتی داره که مطمئنم اگر امروز بار اون مشکل رو روی دوش من و تو بذارم، من و تو کمر خم میکنیم. به قول معروف هر که بامش بیش برفش بیشتر. من و تو هم امروز تو زندگیمون دغدغه داریم، خب، ولی مهم اینه که با این مشکلات چگونه برخورد کنیم. راه حلش چیه؟ راه حلی نیست جز مشورت کردن با 2 نفر بزرگتر. مشورت زمانی که میکنی، خب این اتفاق رخ میده که از بار منفی اون اتفاق کم میشه. وقتی که مشورت میکنی تلخی و زهر اون قضیه کم میشه و مثل یک پیاز که هی از روش بر میداره یه لایه به مغز پیاز میرسی، اون مشکل و اون دغدغه هم همینه. وقتی که مشورت میکنی انگار داری این لایه ها رو ور میداری. چرا؟ چون تو احساسی درگیر این ماجرا هستی ولی یک نفر منطقی برای تو اونو حلاجیش میکنه. خیلی از مواقع اصلا تو انتظار نداری طرف حرفی بهت بزنه، مشاوره‌ای بده، ولی همین که باهاش درد و دل میکنی اصلا از بارش کم میشه. ولی بدون با کی راجع به چی صحبت میکنی، این خیلی مهمه. پیام به شدت واضحه، فقط و فقط همینو میگم که به جای جنگیدن با تقدیر و با زندگی باید باهاش دوست باشی و سازش کنی و هیچ موقع خدا رو از ذهنت فراموش نکن. همینو دارم بهت بگم برای این پیام امروز. به قدری که واضح هست واقعا ضرورتی نمیبینم بیشتر از این چیزی اضافه کنم. این بود پیام امروز. سپاسگزارم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودی. امیدوارم همیشه پوینده باشی و پایدار.